خوش اومدیم به یکی از اصلی ترین بازارهای تهران. یکی از شلوغ ترین بازار تهران همینجاست که یه مقدارم تو خیابونا و اطراف اینجا قدم میزنیم و ببینیم که اینجا چه خبره. اینجا رو بهش میگن کوچه برلین، ولی اصلش برلین بوده به خاطر اینکه کنار سفارت آلمانه، ولی پر مرکز خرید شده. پر اینجا از خیابون فردوسی که بیاید قشنگ اول کوچه برلین رو میبینید و مثل من میتونید بیاید داخل. حالا بریم یه چرخی تو این کوچه بزنیم. اینجا لحاظ قیمتی یکی از بازارهای خوب پوشاک حساب میشه که همه جور آدمی در واقع میتونه بیاد با هر سلیقه‌ای که داره از اینجا یه خرید خوبی رو انجام بده. چه از کوچه برلین که اینجا باشه، چه از خیابون جمهوری، به این پاساژ کلا راه داریم. میتونین همه جوری بیاین. نزدیکترین متروش هم مترو سعدیه. بریم تا ته اینجا رو بهتون نشون بدم. اینجا هم واسه خانوما، هم واسه آقایون، هم واسه بچه‌ها کلی پوشاک و مغازه هستش که حدوداً اگه اومدین به اینجا 3-4 ساعتی رو باید وقت صرف کنین که قشنگ اینجا رو بگردین. سعی کردم قیمت ها یه مقداری بهتون نشون بدم. مثلا این پیراهن های زنانه 165 تومن بود که تقریبا به دلار میشه $3. تو همه جور رنج سنی میان اینجا خرید و پیر و جوون و زن و مردم نداره، چون اینجا از قدیم یکی از معروف ترین مراکز خرید لباس بوده. البته فقط همین کوچه نیستش، خیلی پاساژها و مراکز اصلی دیگه‌ای توی همین کوچه هستن. اونو میزنن آخه. تنوع لباس تو اینجا زیاده، واسه هر جور سلیقه‌ای تقریبا لباس هست. همونجوری که گفتم باید یه مقداری وقت زیادی بذارین تا چیزی که میخواین رو پیدا کنین. اینجا مرکز لباس مجلسی هم هست که چند تا مغازه توی همین کوچه هستش، ولی اینجا دست چپمون که الان بهتون نشون میدم میشه بازار حافظ که بورس لباس مجلسی، که یه دونه ویدیو جدا توی چنل از همین بازار حافظ حتما میذارم.
خیلی کوچه جذابیه واقعا. مغازه‌اش یه جایی تمومی نداره، همه جا پاساژ هست، این ور همه جا. خیلی وقت بود که اسباب و مدرسه‌تون سراغ نگرفته بودید. از سمت خیابون فردوسی که بیاین انتهای کوچه میشه اینجا، که اگه بیاین اینجا هم کلی مغازه مختلف مثل لوازم آرایشی و کلی اکسسوری و چیزهای مختلف اینجا میفروشن. اینجام در ادامه کوچه برلنه، اومدین سر بزنین بعد نیست. تا انتها که الان میبینیم بیاین میرسیم به چهارراه مخبرالدوله که نزدیکترین مترو بهش سعدیه. در واقع مترو سعدی که پیاده بشین الان بهتون نشون میدم که چقدر نزدیک راه بیده. ببینین چهارراه مخبرالدوله است که مترو سعدی هم دقیقاً اونوره. منم یه مقداری خرید کردم ولی چهارراه مخبرالدوله اینجاست. یکی از شلوغ‌ترین چهارراه‌ها و این هم کوچه رفاهی که کلی وسایل عقد و عروسی داره. خب خیلی راه اومدم، فکر کنم 2-3 ساعت یه دارم پیاده روی میکنم و هنوز تموم نشده. اینجا پر کفش فروشیه ولی اونور خیابون پر لباس مردونه. اکثر اگه خرید دارین، خرید ارزونی میخوای انجام بدین، البته نه خیلی ارزون، اون برای خیابون واسهتون خیلی خوبه. از مترو سعدی پیاده بشین راحت. حالا بریم اون برای خیابونم بهتون نشون بدم.